What's كامل الزيارات؟ والله يزوره في كل ليلة جمعة. أي بنظر مثل إن الله وملائكته يصلون. زیارت خدا، چون خدا جسم نیست، زیارت خدا اون عنایتیه که خدا عنایت خاصی که میکنه اسمش زیارت گذاشته شده. ان الله و ملائکته یصلون علی النبی. اللهم صل علی والله یزوره، امام حسین علیه السلام را فی کل لیلة جمعه، والانبیاء، هر شب جمعه، والاوصیاء، و محمد صلی الله علیه و آله و محمد افضل الانبیاء. تمام انبیا هر شب جمعه به زیارت امام حسین میان. پیغمبر خدا جد بزرگوار امام حسین هم میان هر شب جمعه. و نحن، حضرت صادق علیه السلام فرمودن و نحن افضل الاوصیاء، ما هممون هر شب جمعه میریم زیارت امام حسین.